حدیث غربته. سلیم ابن قیس از سلمان روایت کرده، تو اسرار آل محمد نوشته از اون روزی که واسش تا محشر عزادار آل محمد. يقول سلمان إن القوم قد دخلوا وركل الباب، خط بعد و دیگه نگو. فثم نیران شعله زبونه کشید، سقیف جنگو آخرش به خونه کشید، سقیف جنگو آخرش به خونه کشید. این حدیث غربته، این روایت غمه، ما خون هم گریه کنیم از داغ تو کمه. این حدیث غربته، این روایت غمه، ما خون هم گریه کنیم از داغ تو کمه. محدث روایت کرده تو بیت الاحزان، حدیثی که باز از سلیمه، یه عده درو سوزوندن، همون آتیشم رسید کربلا توی خیمه. درو شکستن گفت مقتلم به وضو، فاطمه افتاد و ضلعها کسروا. عین کلام محدث قومیه، قاتل اصلی ضربه های دومیه، قاتل اصلی ضربه های دومیه. اگه جون بدیم رواست این ته مصیبته، این روایت غمه، این حدیث غربته. اگه جون بدیم رواست این ته مصیبته، این روایت غمه، این حدیث غربته.